مردم این شهر برای زنده موندن باید برهنه باشن. درود به همگی. در ویدیوی امشب رفتم سراغ فیلم ترسناک و کمدی The Freaks of Nature. در ادامه ویدیو با معرفی و داستان این فیلم با من همراه باشید و یادتون نره که ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. فیلم سینمایی The Freaks of Nature در ژانر ترسناک و کمدی محصول سال 2015 به کارگردانی رابی پیکرینگ با نمره 59 از وبسایت IMDb. در ادامه داستان این فیلم رو تعریف میکنم که طبیعتاً اسپویل میشه. پس اگه قصد تماشای فیلم رو دارید همینجا ویدیو رو ترک کنید و برید از کانال تلگرام که لینکش در دسکریپشن هست فیلم رو ببینید. داستان فیلم در جهانی رخ میده که انسان‌ها، خوناشام‌ها و زامبی‌ها در کنار یکدیگر زندگی میکنن. در این بین خوناشام‌ها بالاترین رتبه رو دارن. حتی به اونها لیوان‌های پر از خون داده میشه تا خون انسان‌ها رو نخورن. رتبه دوم شامل انسان هاست که هم از خوناشام‌ها بدشون میاد و هم از زامبی ها. رتبه سوم هم زامبی ها هستن که در یک قسمت جدا از شهر زندگی میکنن تا به انسان ها آسیبی نرسونن. دستگاهی هم در گردن زامبی ها گذاشته شده تا بشه از اون طریق کنترلشون کرد. اما عجیب ترین بخش ماجرا اینجاست که بچه های همه اینها در یک مدرسه درس میخونن. مدتی بعد فضائی‌ها هم به این شهر حمله میکنند. مردم هر سه نژاد با هم جلسه میذارن و همدیگر رو مقصر حمله فضائی‌ها میدونن و سر همین جنگی بین همه نژادها شروع میشه. بعدن پسری به اسم دج که یکی از شخصیت‌های اصلی فیلمه به خاطر اتفاقاتی که تو همین درگیری‌ها به سرش میاد مجبور میشه برهنه باشه و وقتی که برهنه بود آدم فضائی‌ها اصلاً بهش توجهی نمی‌کنن. دج سری میره پیش دوستاش و این موضوع رو باهاشون در میون میذاره. یکی از دوستاش به اسم نت فکری به سرش میزنه. اون میگه احتمالاً فضائی‌ها به خاطر لباسهایی که میپوشیم میتونن ما رو شناسایی کنن. به خاطر همین وقتی که دج برهنه بود باهاش کاری نداشتن. شب اونا همگی برهنه میشن و میرن سمت خونه دج که حسابی نگران پدر و مادرشه و میره تا از وضعیتشون خبردار شه. اما وقتی به خونه میرسن میبینن که خبری از پدر و مادرش نیست. اونا لباس میپوشن و ناراحت میشینن که در این حین فضائی‌ها بهشون حمله میکنن. اونا هر طور که شده موفق میشن خودشونو نجات بدن و طی یک سری اتفاقات میفهمن که چرا فضائی‌ها به شهرشون حمله کردن. فضائی‌ها به دنبال ماده شیمیایی هستن که در کارخونه مربی مدرسه پیدا میشه. اونا میرن پیش مربی اما مربی از کارخونه میندازتشون بیرون. آدم فضائی‌ها اونها رو تو خیابون خفت میکنن و میبرنشون به یک کارخونه متروکه. بچه‌ها میبینن که فضائی‌ها همه موجودات شهر رو اینجا نگه میدارن. همونجا خانواده‌شون رو هم پیدا میکنن و خوشحال میشن. اونها تصمیم میگیرن تا همگی با هم به فضائی‌ها حمله کنن تا شاید بتونن شکستشون بدن. همگی با همکاری هم موفق میشن تا از اونجا فرار کنن و میرن به کارخونه مربی و فضائی‌ها هم دنبالشون میکنن. اینجا فضائی‌ها به دور ماده شیمیایی جمع میشن و موجوداتی شبیه به بچه از بدنشون خارج میشه و با ماده شیمیایی ترکیب میشن و به یک موجود فضایی بزرگ تبدیل میشن. اون موجود فضایی مردم رو احمق خطاب میکنه و بهشون حمله میکنه. اما اتفاقی شیر آمونیاک باز میشه و میریزه روی اون موجود فضایی و باعث میشه اون موجود فضایی بسوزه و کوچیک بشه و بعدش هم فرار میکنه و یک بمب از سفینه میندازه توی اون کارخونه. تو همین موقع ها
دج به یک گرجینه تبدیل میشه و بمب رو پرتاب میکنه به اون سفینه فضایی و باعث میشه تا سفینه منفجر شه و همه فضایی‌ها نابود بشن. بعد از اون همه مردم شهر با صلح و دوستی در کنار یکدیگر زندگی میکنن. خب همراهان دوست داشتنی چنل یوتیوب تاپ ترین ها، به بخش پایانی ویدیو رسیدیم. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. واچ و سابسکرایب یادتون نره. تا یک ویدیوی دیگر، شب و روزتون بخیر.